درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم. در مورد ترور اسماعیل هنیه در تهران میخوایم صحبت بکنیم، ببینیم که واقعا چی شد. آخه دفعه رهبر حماس از قطر میاد تهران، اونم برای مراسم تحلیف پزشکیان. شاید یه جورایی میکشوننش میارن. حالا میریم پیش شهرام سبزواری میپرسیم ببینیم چی بوده قضیه. میریم پیش شهرام سبزواری. شهرام جان درود بر شما. درود افشین جان، خوشحالم باز خدمتتم، مخصوصا توی همچین مناسبت هایی. حالا درسته یک کم این سایبری های رژیم خصوصا این ور آبی ها رو فشاری میکنه، ولی باز خوبه که در خدمتتون هستم و هموطنم. سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردی. خب خیلی اتفاق عجیبی بود. من یادم اون موقعی که ابراهیم رئیسی رو هلیکوپترش رو زدن انداختن، ما اینجا با هم دیگه گفتیم که ما باید منتظر حوادث و اتفاقات بعدی هم باشیم. این با اینجا تموم نمیشه. اول اینکه آیا مربوط میدونی در ادامه رئیسی هیچ حتی در حد نخ نازک بین این دوتا اتفاق رابطه وجود داره به نظرت؟ هم میشه مربوط دونست، هم میشه مربوط ندونست، ولی یه تحولاتی داره اصلا تو ساختار کلی پیش میاد که آدم فکر میکنه اینا همه توافق شده است. یعنی این قتل ها از زمان فخری زاده وقتی شما در نظر بگیری، انگار این قتل ها پشت سر هم توافق شده است. یکی اونا میدن، یکی اینا میدن، با هم دیگه دارن توافق میکنن. یه جورایی بحث خل اصطلاح که پیش اومده، هنیه زیر بار نرفته، انگار توافق کردن که حذفش کنن. حالا جلوتر توضیح میدم چرا میگم توافقی در کاره و چه احتمال اینکه خود جمهوری اسلامی دستش تو کار باشه هم هست. بله توضیح بدین، گوش میدیم. از همینجا شروع کنیم. خب به از همینجا نظر شروع تو کنه. چرا این به هر حال اسماعیل هنیه رو شاید همینجوری نمیمد تهران، مثلا به بهانه که پول بگیره اینا دیگه تهران نمیاد؟ چون یادمه که قبل از این هم دو تا از این آدمای دیگه حماس اومد بودن تهران، خامنه ای دیدن، خود این اسماعیل هنیه نیومد بود. شاید به بهونه این مراسم تحلیف و اینا یه دو تا هندونه هم هنیه زیر روز بغلش قدس اومده گذاشتن بود. گفتن بیا تهران. هنیه روز قدس اومده بود. روز قدس برای راهپیمایی هنیه ایران اومده بود. آها ولی خب بس میدونی چیه افشین جان؟ بس اینه که این آقای هنیه سطح به قول معروف احتمال ترورش به وسیله اسرائیل، چون اصلا اسرائیل علنا اعلام کرده بود که ما اینو هر جای دنیا باشه بالاخره ما انتقام فرزندانمون رو از این آدم میگیریم و از رهبران حماس. حالا صرفا این نه، این هم اسمش توی لیست رهبران حماس بود. با این سطح امنیتی که داشته، خب اومده برای مراسم تحلیف آقای پزشکیان. خب این آدم تنها نبوده، مثلا یمنیه بوده، اون یکی اه، رهبر حوثی‌های یمن بوده، یا نمیدونم اون این جبهه مقاومتی ها، همشون بودن. یه چهارتایی بودن که اومده بودن. اتفاقا سایبری های رژیم هم گفته بودن این 4 نفر لرزه میندازن به این ترکیب، نمیدونم ترکیب مقاومت لرزه انداخته بر اندام اسرائیل و اینجور مزخرفاتی که خودت میدونی سایبری ها می نویسن، عوامل رژیم در توییتر می نویسن، در جای دیگه. خب هنیه از بین اینا جدا شده، یعنی دستچین کردن هنیه باید کشته میشه. قبل از اینکه کشته بشه، ظهرش میره به یه نمایشگاهی که به همین منظور در نزدیکی برج میلاد به پا شده بوده. اون قدس رو بازسازی کرده بودن و یه سری مجری اونجا بوده، کودک بوده، زن بوده. خیلی محیط خوبی بوده. اگه اسرائیل مثلا میخواست اونجا حمله کنه، هم ساعت مناسبی داشت، هم خیلی محیط خوبی بود برای اینکه مثلا اونجا بزنه. با توجه به اینکه نیروی غیر همین نظامی، فیلمی که بر من فرستادی دیگه، درسته؟ بله بله، بله. با توجه به اینکه اگه توجه کنی نیروی غیر نظامی خیلی زیاده، این نشون میده از چی میده؟ نشون به اشرافیت کامل میده، به اضافه اینکه برنامه داشتن. یعنی هنیه رو میخواستن بکشن، ولی نه به هر قیمتی. چون وقتی که ترور میشه مشخصه که برنامه داشتن برای کشتنش دیگه. ولی چرا تو اون مراسم نکشتنش، تو مراسم بازی؟ به خاطر این بوده که به هر قیمتی نمیخواستن هنیه کشته شه. یعنی
هر دسته‌ای که دست داشته، اگه اسرائیل بوده یا هر کشور دیگه بوده، اون جون اون آدمای ایرانی که اونجا بودن، جمعیت ایرانی که اونجا بودن براش مهم بوده، به خاطر همین اونجا حرکت نکرد. و چند روز پیش، یه حدود یک هفته پیش، نه 3-4 روز پیش، میتونم بگم ناوگروه ضربت هواپیمابر روزولت، تئودور روزولت اومده بود یواشکی تو خلیج فارس. خب وقتی یه همچین ناوگروهی میاد تو خلیج فارس یعنی چی؟ یعنی احتمال داره یه اتفاقی بیفته که نیاز هست بهش. حرکت دادن یه همچین ناوگروهی اصلا آلارم اون کشور رو باید روشن کنه. یعنی آمادگیشو، کشوری که مثلا تقابل داره با کشور آمریکا یا همپیمانان آمریکا، باید آلارمش روشن باشه، آمادگی های لازم رو داشته باشه. الکی یه ناوگروه نمیاد به نزدیکترین نقطه، اونم تو خلیج فارس، قرار بگیره. خب اینا همه نشانه‌هایی بوده که قرار بوده یه اتفاقی تو تهران بیفته. وقتی که قراره یه اتفاقی تو کشور ما بیفته، یکی از این وزرای اسرائیل هم یه نقشه‌ای گذاشته بود، گفته بود 2000 مایل تا یمن، تا اون الهدیده که رفتن پالایشگاه رو زدن و اینا، بعد زده بود تهران 1600 مایل. خب همین اینا تقریبا میشه گفت نشونه‌هایی بوده که قرار بوده اتفاقی بیفته داخل ایران و تهران. جالبتر میدونید چیه؟ این مهمونا که میان، مخصوصا رهبران کشورهای خارجی، حالا یا رهبر احزابی مثل همین حزب تروریستی حماس که اومده داخل ایران، حفاظت اینا با سپاه انصاره. یعنی با آدم عادی نیست که مثلا بگی یه تیم حفاظتی داشتن، نه، حتی اقامتگاهشون هم اقامتگاه سپاه انصار بوده در یه منطقه بسیجی توی بالای کاخ سعدآباد. و چجوری میشه که دقیقاً اسرائیل اشراف داشته به این که این اسماعیل هنیه میره اونجا تو اون اقامتگاه و خودش و محافظش فقط آسیب دیدن؟ یعنی شما ببین نیومده پرت بزنه نزدیک همون اقامتگاه. یا سوالم همین بود آسایشگاه جانبازان هم هست. میدونی وقتی که اینقدر دقیق زده میشه، یا اینقدر اشرافیت بالا بوده که مثلا دیگه همه جوره جاسوس قدم به قدم اسماعیل هنیه داشته میرفته همون محافظش بوده، یا اینکه یه کسی از داخل با اینا در و پنجره باز کرده با این مشاهده اسپرنده با تو، چون هیچ کدوم پدافندم نگرفته اینا رو. البته من و شما یادت باشه یه برنامه درست کردیم برای پاسخ اسرائیل به ایران، اون موشک پراکنی و فلان و اینا، یادت میاد؟ موشک ها و پهپادا که رفت. هوانیروز کرمانشاه سراسیمه بعد از اینکه اومدن اصفهان رو زدن، هوانیروز کرمانشاه سراسیمه هلیکوپترها رو خالی کرده. ما گفتیم یه تکنولوژی اسرائیل بهش دست پیدا کرده، ظاهرا هر جا رو میخواد میزنه بدون اینکه پدافند ایران مزاحمش بشه میزنه. و این حرکت سراسیمه‌ای میتونه نشانه مثلا اون تکنولوژی باشه. در این حادثه میگم دو حالت داره، یا مثل فخریزاده قشنگ راه رو باز کردن، یه مسلسل با نیسان آبی برده اونجا گذاشته، گفته بزن ببین اینو بزن ها، کس دیگر رو نزنی ها. قشنگ یارو رفته براشون لوله هم تنظیم کرده، بعد گفته یا اسرائیل شلیک کرده. یا اون کار اتفاق افتاده در دل تهران. فخریزاده هم شمال تهران بود، تقریبا میشه گفت محدوده استحفاظی تهران و سمنان بود دیگه، همچین جای دوری نبود. یا اون اتفاق افتاده، یا این که اشرافیتی به حدی هست، اون سیستم واقعا وجود داره که هر کاری اسرائیل میخواد بکنه میاد و انجام میده. یعنی با مهمات هدایت شونده میاد. تازه اینا مدعیین که مثلا خارج از مرزهای ایران شلیک کرده. اگر این کارم کرده باشه یعنی تمام سیستم‌های پدافندی شما سوراخه، اصلا یه حفره داره. اصلا میشه واقعا؟ یعنی مثلا یه موشک از یه جایی بیرون از مرزها مثلا مگه چقدر سوخت داره موشک؟ ببین شدن میشه، اون که میشه، اون 300 کیلومتر 400 کیلومتر 600 کیلومتر. ولی مثلا یه موشک اینقدر کوچولوئه که میاد فقط میزنه این دوتا رو میکشه. نه موشکی که از هواپیما پرتاب بشه، خب داریم ما موشکی هدایت شونده ای داریم در این حد.
به در این نقطه حد که بره تو اتاق. اسرائیل داره 700 کیلومتر هم برد داره. نه ولی میره تا توی اتاق مثلا، تو این که انقدر. پنجره باز بوده نمیدونم رفته دنبالش گشته هنیه تو هستی تو نیستی، اینا میگم دیگه اینا بحثاییه که پیش میاد. ولی موشکی داره اسرائیل که نقطه زن 700 کیلومتری است، از زیر F-35 شلیک میشه، حتی از زیر F-16 شلیک میشه. موشک‌های کروزی است که ظاهرا اصفهان هم با همونا زده بود، پاسخ داده بود، یه دونه هم شلیک کرده بود اصفهان و در اصفهان نتونسته بودن حتی ردیابیش کنه. و این که چگونه با ماهواره هدایت میشه و میخوره به اون، من اینجا میخوام برگردم به حرفای امیر صباحی‌فر، فرمانده پدافند ارتش. ایشون توی یکی این مصاحبهاش گفته بود پشه اگه رو هوا بپره ما بالاهای پشه رو میتونیم از خود بدنه پشه تشخیص بدیم. خب اگر یه همچین ادعایی درست باشه که اسرائیل مثلا حتی با ریس پرنده داخل تهران یه همچین عملیاتی انجام داده، پس شما ول مطلید دیگه. یعنی تمام حرفاتون، تمام تجهیزاتتون شعاریه، چیز خاصی نمیتونه باشه. گزینه دوم هم هست. گزینه دوم اینه که ببین جمهوری اسلامی هر چند صباحی میخواد یه نفر رو حذف کنه، یکی از این مقامات حتی خودشو آدرسشون رو میده، جاشو میده و اونا ترورش میکنن و از این راه محبوبیت داخلی میخره. یعنی بعید نیست الان به خاطر مثلا وسایلی که قدس و فلان و اینا پیش اومده مردم معترضن به این هزینه هایی که داره برای فلسطین میشه. برای بعید نیست هنیه رو اومده هم قربانی توافق پنهانی خودش با آمریکا کرده، همین که میخواد از داخل یه محبوبیتی برای حرفای پزشکیان یا سوتیای پزشکیان که برگشته بود گفته بود ما نمیدونم محور مقاومت رو فلان میکنیم بیسار میکنیم، برای اون بخره. یعنی چی؟ یعنی میخواد بگه دشمن ببینید چجوری حتی تو تهران هم عملیات انجام میده، بعد ما مجبوریم که این راه رو ادامه بدیم، مجبوریم راه مقاومت رو ادامه بدیم، اگه نکنیم اونا میان ایران مثلا این کارو میکنن. این ادعا رو همیشه داشته. هیچ بعیدم نیست برای رسیدن به این مقصود یکی از بچهای سپاه اومده باشه با دستور، البته نه خودسر نه خرابکاری نه برای مردم، نه با دستور دولتی اومده باشن ریز پرنده پرونده باشن و به قول شما از پنجره کرده باشن تو. من نمیدونم حالا کولر گازی هست، معمولا پنجره ها باز نیست بدین شکلی که بره پنجره باز باشه بره تو بگه پرتو بده کنار ببینم تو هستی تو نیستی. معمولا اینجور اقامتگاه کولر گازی داره و عربا هم خودمون میدونیم چجوریه. ولی اینی که ریز پرنده از داخل ایران پریده باشه به توسط خود همون بچهای سپاه انصار، میشه گفت نمره بالایی داره تو احتمالات. یعنی احتمالش خیلی بیشتر از اینه که اسرائیل داخل ایران عملیات انجام بده باشه. یعنی خود جمهوری اسلامی کشته انداخته گردن اسرائیل. اینجوری بگم واضح ترش. آقا جمهوری اسلامی داره با اسرائیل کار میکنه میشه. یعنی اگه اینجوری باشه که یعنی پس جمهوری اسلامی یه بخشش داره یه جوری همکاری دیگه. اون که جای خودش. ببین وقتی که میگن آقا اسناد اومده با نیسان ورداشتن اسناد یا خاور اسناد آوردن بیرون، خب اسناد اتمی اسنادی نیست که تو دم دست باشه هر کسی بتونه بار بزنه ببره. وقتی همچین چیزی خارج میشه یعنی چی؟ یعنی اینکه یه عواملی داخل دارن همکاری میکنن دیگه. حالا چه مقصودی دارن چه کاری میخوان بکنن نیست. چند وقت پیش هم وزیر اطلاعات یونسیه برگشته بود گفته بود دیگه، گفته بود که انقدر نفوذ بعد میذارم حالا اون فیلم رو. آره اونو میذارم. انقدر نفوذ زیاده که بعد همه مواظب خودشون و واقعا هم همینجوری شده. درسته. بعد جالبتر میدونی چیه؟ جالبتر ترس حکومت از کودتای ارتشه و هرچی الان میبینیم آسیب داره به حکومت وارد میشه یا این گونه ترورها اتفاقا داره میفته، عوامل یه شاخش سپاهه، یه شاخه همکاری سپاه مثلا با اسرائیل، یه شاخه با مثلا محافظت امین هنیه به عهده سپاه انصار بوده. خب الان یه پرسشی هست. ببین اگه واقعا اسرائیل انقدر مثلا سلاح پیشرفته‌ای داره که میتونه از پنجره بره تو و اون آدمه رو بزنه، یا اینکه انقدر نفوذ داره که میتونه مثلا یه کسی رو با دستور داخلی استخدام کنه که برن مثلا شبونه بکشنش، خب چرا خامنه‌ای نمیکشن؟ چرا بقیه آدمای دیگه که مهمتر از اسماعیل هنیه هستن تو ایران چرا اونا رو نمیزنن بکشن؟
خب حالا خامنه ای، حالا ما میگیم 100 تا سوراخ قایم میشه، ولی چرا مثلا حاجی زاده رو نمیکنن؟ این همه چیز میکنه، بله. نمیدونم، آره موشک پراکنی میکنه و یا گندگویی میکنه. قانی که از این قانی که چیزا دلغکی بیش میپوشه، از نیست. این اون دلغک. ببین دو سه تا رو قاسم هم سلیمانی، دیگه یه بارم جلیقه تو ضد برنامه گول شما نمیپوشه. گفتیم، قاسم سلیمانی که کتلت شد، وقتی میخواستن اینو گندش کنن تو عموم و انظار و اینا، خب رسانه ها پروپاگاندا میکنن، باد میکنن اینا رو دیگه. اومدن گفتن قاسم سلیمانی کسیه که میره مثلا پشت دیوار سفارت وای میسه و خیلی راحت رد میشه، اونا هم جرئت نمیکنن بهش حرف بزنن، اینقدر قویه، اینقدر فلانه. بعدم که دیدیم زمانش سر رسید، با همکاری خود جمهوری اسلامی اون تایمش رو داده بودن کی میره کی میاد، معلوم شد جاسوسای داخلی، حالا اسمش اونا گذاشتن جاسوس، جاسوسای داخلی با اسرائیلیا هماهنگی کردن، با آمریکا هماهنگ کردن، زدن. و خیلی جالبه، هر موقع آمریکا میخواد این جاسوسین بهره برداری میکنه، هر موقع اسرائیل هم میخواد باز دوباره از همین جاسوسین بهره برداری میکنه، یعنی با هم انگار بدبستون دارن، نوبتی دارن استفاده. و زدن اونو تموم کرد. این قانی هم یه مسخره بازی که در میاره، این حالا اومده خودش مثلا برعکس سلیمانی نشون بده، اون جلقه نمیپوشید، فلان نمیپوشید، اصلا تو خط مقدم حتی جلقه دنش نبود. این یکی توی تهران توی گرمای مثلا مرداد ما، حالا فردا پس فردا حتما تشییع جنازه این 4 تا استخونی که مونده هم میخواد بره، 5 تا دونه نمیدونم جلقه ضد گلوله میپوشه و عکساشی که مونتاژ کرده بودن با لباس ضد بمب اومده بود بیرون از. خب این مسخره بازی قانی رو اصلا حسابی باز نکنید روش. بحث من چیز دیگه است، بحث من اینه که یه سری نیروهایی که اسمشون جاسوس هست، یا اسمشون اینه که دارن با اسرائیل همکاری میکنن یا اشراف اطلاعاتی اسرائیل، من اینو نمیتونم بگم خارج از سیستماتیک توافقات بین دو دولت باشه. اینقدر در این گستردگی غیر ممکنه دو دولت از این تبادل اطلاعات یا قرض دادن اطلاعات به هم دیگه خبر نداشته باشه. میدونید چی میگم؟ یعنی اینا توافق میکنن آقا ما هنیه مخالف اینه که دو کشور اونجا الان ایجاد بشه، فلسطین و مثلا اسرائیل، حالا تحت اون شرایطی که هست. میگه باش. خب وقتی اومد تهران چیکار میکنه؟ برای تحلیف از قطر میکشن، چون نمیخوان روابطشون با کشورهای عربی به هم بریزه. اسرائیل الان براش خیلی مهمه اون روابطی که با کشورهای عربی داره رو حفظ کنه. میاد تو تهران، تو ایران، و خب جاش و مشخصاتش و دقیقاً کدوم نقطه هست رو میده و مهمات هدایت شونده میفرستن دقیقاً بخوره به اون نقطه‌ای که بهشون داده شده. خب اگه این گزارشات نمیرسید، شما حتی اون یکی از این ارشدای سپاه پاسداران بود که میگفتن نمیدونم نفر چندم مالی سپاه قدس بود، توی طراح مالی سپاه قدس بود، اسمش الان فراموش کرده، تو سوریه اواخر با دوست دخترش کشته شد، بله توی بله بله خونه بود. بله. خب اون دوست دخترش میگفتن از عوامل موساد بوده که اون در اصل جا رو مشخص کرده بود و رو درست. موبایل اون ردیابی کرده بود. خب الان کی بوده این محافظ هنیه که از خودشون بوده؟ کی بوده که اون کار دوست دختره رو اینجا انجام داده که تونستن یه همچین شلیک مشابه اونجا رو داخل تهران انجام؟ خب اونجا رو هم جاشو که از مشخص فاصله کردن. 150 کیلومتری F-35 از بلندای جولان زده بودن، ولی 150 یه کیلومتری موضوعی دمشق. هست شهرام جان، یه چیزی که عجیبه اینه که هیچ تصویری از محل برخورد این موشک به نه اون خب اون ساختمون اینا محلی که نیومده بیرون. از همینو میخواستم عرض کنم. ببین و- خوب نکته رو شما اشاره کردید. محلی که هست یه محل، اونو من نمیتونم تاییدش بکنم که حتما اون محله یا نه، چون باید راستی آزمایی بشه، بعیدم نیست همونجا باشه. ولی عرض کنم خدمت شما، ببین اون محل تقریبا میشه گفت یه محل نظامی، با توجه به تکنولوژی هایی که امروز در اختیار نیروهای مسلح هست، پروندن ریز پرنده ها در داخل تهران خیلی مشکله. خیلی جاها هستن مثلا شما اطراف بیت رهبری بری، ریز پرنده ها اتوماتیک پرواز نمیکنن، یا اگرم پرواز بکنن منحرف میشن، سریع میشوننشون. تو خیلی از شهرستان ها مناطق نظامی یا همچین جمعرایی سر راه گذاشتن و اخلال کننده هایی هست که باعث میشه اینا نتونن پرواز کنن.
وقتی یه همچین جایی که ریز پرنده به این راحتی نمیتونه پرواز کنه، چجوری میشه ریز پرنده میره میخوره به هدف؟ به قول شما از پنجره میره داخل، میگرده پاشو بیدار شد داداش اسماعیل هنیه توی یا نیستی، بعد بزنه بکشتش. این مسائل ما داریم دیگه. ببین اینا همه اینا تردیدایی است که ایجاد میشه و میفهمیم که دست سپاه انصار در کاره. یعنی اینی که الان تصویری از این نمیاد بیرون، این خودش یه جور سوتیه. بله، یه جور بله باگه دیگه، چون دقیقا محل مشخص میشه. منی که اشرافیت دارم به نوع محل، نوع حفاظت محل، نوع پدافند محل، میتونم بهت دقیق بگم الان که خودی زده یا غیر خودی زده. بله. میدونید چی دارم بله میگم؟ ولی در هر صورت، در هر دو حالتش گرا داده باشن، خودشون کرده باشن، دست سپاه انصار در کار. سپاه انصار هم مستقیم از خامنه‌ای دستور میگیره. گرفتی چی میگم؟ همون یعنی میخوام اگه بگم که این... در حقیقت این اتفاق زمینه یه زلزله سیاسی در ایران میتونه باشه. به هر حال یه سری آدم هستن اونجا که باور دارن به این حکومت، یه سری از همین ارتشی‌ها و اینا، و وقتی میبینن اینجوری اونور که رئیسی هست شد، اینورم که الان اینجوری این اسماعیل هنیه رو میارن میکشونن به تهران، حالا یا اسرائیلیا زدن یا اسرائیلیا با همکاری جمهوری اسلامی زدن کشتن بالاخره دیگه، یا به هر حال یا اینکه اصلا سیستم امنیتی اینقدر ضعیفه که اسرائیلیا میتونن بیان این کار بکنن. خب این بعد الان سری پاسخگو باشن دیگه. به هر حال بعد یعنی یه تردیدهای ایجاد میکنه در اینکه آیا ما کنار جمهوری اسلامی وایسیم یا وای نسیم، برای اینکه ممکنه جمهوری اسلامی 2 روز دیگه ما رو هم قربانی، ما رو هم حذف بکنیم. الان میبینیم اتفاقاتی که در ونزوئلا میفته. حالا قبل از این که به این بپردازیم، افشین جان یه نکته رو من بگم قبل از این که از این بحث بپریم. من میخوام این یونسی یه دقیقه پخش کنم، یه دقیقه صحبتاشو. صبر کن من اینو بگم مال رئیسی. بگو بعد. آره این نکته رو من خدمت رو عرض کنم افشین جان. ببین یادت باشه ما راجع به رئیسی صحبت کردیم با هم، یه سری تردیدها داشتیم که مثلا آیا خامنه‌ای دستش تو کار بوده نبوده، جریان چیه، زنش چه نقشی داشته مثلا که میخواستن حذف کنن اینا. وقتی که رسیدیم به تحلیف آقای پزشکیان و حتی چیدمانی که ایجاد شده، میبینیم کلن رئیسیون، یعنی اطرافیان رئیسی، علم‌الهدی مثلا تو مراسم تحلیف نبود. علم‌الهدی خودش یه رکنی بود دیگه تو مراسم تحلیف. این آقای پزشکیان نبود، زن رئیسی نبود، خیلی دیگه نبودن. وقتی که میبینیم که مثلا وزرا نبودن، خیلی از وزرا نه تو تنفیذ بودن نه تو تحلیف. بله هیچ کدومشون نبودن. یعنی علم‌الهدی حداقل تو خونه خامنه‌ای میومد قاعدتاً. بابا اصلا برای خود رئیسی علم‌الهدی اومده بود، سمت چپ نشسته بود، فلان نشسته بود. وقتی ببینید وقتی علم‌الهدی رو کلا حذفش میکنن از داستان و اصلا کلا اون مشهدیون رو میذارن کنار، اون تیم که بودش حلقه خراسان میگن میذارنشون کنار، خب مشخصه درون حکومت داره پوست اندازی میکنه یا داره حذفیات رو میذاره کنار. آره داره میتراشه، داره خودش حتی اون حلقه حکومتی ها هم داره کوچیک و کوچیکتر میکنه، به خاطر اینکه اطمینان وجود نداره، به خاطر اینکه حتی به خودشون هم اطمینان ندارن که مثلا بتونن به هم تکیه کنن. این نکته خیلی مهمیه که میشه روش برنامه‌ریزی کرد برای براندازی. بله. حالا صحبت یونسی رو گوش بدیم. این 10 سال اخیر متاسفانه نفوذ موساد در بخش‌های مختلف کشور به حدی است که جا داره همه مسئولین جمهوری اسلامی نگران باشن برای جان خودشون. متاسفانه سازمان‌های امنیتی و اطلاعاتی به جای این که اینها رو شناسایی کنن به جان خودی‌ها افتادن. غفلت از موساد سبب شده که اونها به راحت موساد نفوذ کنه، این همه ضربه بزنه به گونه‌ای که صریحاً مسئولین جمهوری اسلامی را تهدید بکنن. برای من به عنوان یه فردی که مدتی در اطلاعات وزارت. خب اینو آقای یونسی در خرداد ماه 1400 یه جایی هم بالای یه منبری رفته نشسته در حرف میزنه و یونسی قبلا وزیر اطلاعات بود، فکر کنم در دوره خاتمی وزیر اطلاعات بود و مدت‌هایی که دیگه وزیر اطلاعات نیست، ولی خب به هر حال یه آدم اطلاعاتی ارتباط داره با
عوامل اطلاعاتی جمهوری اسلامی و این حرفا رو همینجوری رو هوا نمیزنه و میگم تو مصاحبه نیست، این توی منبری جایی داره برای یه سری آدم حرف میزنه. ببین خب نشر اطلاعات دو صورت افشین جان. بعد یه صورت هست که یه سری افراد هستن محتاجن، حالا حقوق پایین دارن، نمیدونم درآمد کم دارن، میشه تطمیعشون کرد، میشه راضیشون کرد، میشه با پول خریدشون، میشه خیلی کارا میشه کرد که اینا جذب بشن. حتی مثلا یه جایی میبینی از پرستو استفاده میکنن، یه جایی از کلاغ استفاده میکنن. همون کاری که کرده بودن با 5 تا بانوی اسرائیلی توی اسرائیل، از کلاغ استفاده کرده بودن. کلاغ یه اسم کلاغ درنده بهش میگن، این پرستویی که آقاست و رفته بود جون شده بود، مثلا به یکی گفته بود عکس کارتشناسایی سگ تو برام بفرست، یا مثلا پسر سربازه عکس کارتشناساییشو بفرست. یه همچین مبارزه اطلاعاتی بین دو کشور وجود داره. ولی الان میبینیم باگ هایی که داره داخل ایران داده میشه، باگ هایی هست که بحث دیگه مالی و اینجور تطمیع و نمیدونم پرست و اینا نیست. رژیم به جون خودش هم افتاده. هر ثانیه که شما میبینید، مثلا همین پریروزا بود یه فیلمی دوباره منتشر کردن از نمیدونم سردار فلانی با زن سرهنگ فلانی. خب اونی که این فیلم ها رو برمیداره، خب یگانه حفاظته، یگانه اطلاعاتیه. بعد اینا رو میاد منتشر میکنه. برای چی منتشر میکنه؟ نفرات خودشون هم حتی دارن میسوزونن. همون یگانی که داره این کارا رو میکنه، الان همون یگان ها اومدن چیکار کردن؟ دارن مختصات آدمایی که باید حذف بشن رو میدن به اسرائیل و اسرائیل حذف میکنه. اینا الان میشه گفت یه جور جنگ خودیا داخل خودیای خودشون ها، نه خودیای مردم. خودشون دارن خود حذفی میکنه. و برای همینه که یونسی ترسیده و اومده اینجا داره میگه که نمیدونم نفوذ موساد زیاده فلان بیساره. راست هم میگه دیگه، یعنی شده دروازه اونجا، هر جا اراده میکنه میره، هر کاری وسط ایران میرن میگیرن یارو رو بازجویی میکنن و فیلمشو میفرستن برای موساد. خب کجای دنیا همچین اتفاقی افتاده؟ یعنی یه نیروی سیستم امنیتی خارجی که شما مثلا میگی آقا ما با این کشور مشکل داریم، مشکل امنیتی داریم، نیرو امنیتیش اومده داخل کشور تو، انقدر آزادی عمل داره، انقدر راحت داره عمل میکنه، نفر رو دستگیر میکنه، از داخل ایران نفر رو بازجویی میکنه و اطلاعاتش رو میفرسته میاد. یا اون یارو پسره چی بود، یک تا پرست بود، چی بود، از آلمان فرار کرده بود، برای کنیسه یهودیا بود و حمله به کنیسه یهودیا بود، اینا رفته بود ایران. خب موساد رفت داخل ایران، همین بلایی که سر هنیه آورد 2-3 ماه پیش سر همون آقای یک تا پرست آوردن دیگه. حالا اونو با پهباد و اینا نزدن، اونو ترور گلوله‌ای شده بود، با گوله زدن کشتنش. و یعنی میخوام بگم این کاری که دیروز شده جدید نیست. یعنی انقدر باز شده سیستم، باز هر کاری دلشون میخواد میکنن و تقریبا میشه ما اگه زرنگ باشیم جمهوری اسلامی آخری راه. بله واقعا این دیگه حفره امنیتی نیست، یه تونل امنیتیه توش میرن و میان. تونل مانج هم به این بزرگی نیست که یعنی این چاه تونله، اصلا حفره دیگه نمیشه اسمش گذاشت واقعا. به هر حال اون چیزی که باید این ارزشی‌ها یا این بسیجی‌ها، همینایی که حالا 2000 پولی میگیرن که مردم رو سرکوب بکنن، درسی که باید بگیرن اینه که به آخر خط رسیدن. باید الان انتخاب کنن بیان طرف مردم خودشون رو نجات بدن، یا اینکه وایسن اون طرف بعد با یعنی قربانی جمهوری اسلامی شون. جمهوری اسلامی رحم بهتون نمیکنه، شما رو هم قربانی میکنه. حالا در کنار این آقای فؤاد شکری رو هم توی لبنان زدن کشتن با چند تا دیگه از این فرماندهان ارشد حزب الله. اونم ویدیوشو ببینیم، بعد یه صحبتی هم رو اون داشته باشیم. این ویدیوی لحظه اصابت موشک، حالا اینو دیگه قشنگ مشخصه که این موشکی خورده اونجا و این 5 نفر اونجا کشته شدن. فؤاد شکری و 4 تا دیگه از همین وردستاش مثلا. حالا به هر حال اینا همشون فرمانده بودن دیگه. اینی که میگن فؤاد شکری جزء به اصطلاح به وجود آورندگان حزب الله بوده، خیلی مسئله مهمی به نظر من.
و اینکه این الان داره حذف میشه. ببین کلا سیستم‌های امنیتی بر اساس یه الگو، زمانی که یه گروه ترور درست میکنن و میرن یه سری آدم مشخص رو ترور میکنن، اینا از یه جای دیگه، حالا ممکنه اسم اون گروه ترور فدایان اسلام باشه، ممکنه مجاهدین خلق باشه، ممکنه حزب الله لبنان باشه، یه گروه تروره، یه گروهی که میره فقط ترور میکنه، ولی بعدن همه رو میکشن، همه با وجود برانگیختگانشو پاک میکنن، صاف میکنن تا مدرک جرم از بین بره، تا دیگه مدرک جرمی باقی نمونه. و این که الان حالا بعد از این همه سال یه دفعه مثلا اینا رو میزنن میکشن، به نظر من میتونه یه علامتی باشه. و اینکه زمانی که حزب الله لبنان تو دهه 80 میلادی اون اتفاقایی که در لبنان افتاد و سیستم سیاسی لبنان کلا به هم ریخت و اینای گروگان میگرفتن، بعد جمهوری اسلامی میرفت این گروگانا رو معامله میکرد، به جاش موشک میگرفت، از این کارا. یعنی همه میدونستن که حزب الله لبنان و جمهوری اسلامی درست کرده، همه میدونستن که حزب الله لبنان یک گروه خطرناک تروریستیه. یعنی کارهایی که حزب الله لبنان با گروگان‌های فرانسوی آمریکایی کرد یه چیزی در حد همین کاری بود که داعش جلوی دوربینا انجام داد. یعنی اینقدر وحشیانه بود برای اینکه بقیه خبرنگارا بترسن نرن لبنان دنبال تعاطی قضیه بگردن، اینا رو جلوی دوربینا انجام دادن. از اون برم دولت‌ها گفتن که ما نمیتونیم پس اینا برنمییم به همین راحتی. و الان حالا دارن اینا رو حذف میکنن. نظرت چیه راجع به این موضوع؟ راجع به حذف فؤاد شکری و اینا و اینکه حزب الله واقعا در حال از بین رفتن به نظرت؟ فؤاد شکری آدم مهمی بوده، این ابتدا بگم. مشاور نظامی حزب الله بوده، میشه گفت نفر مشاور نظامی خود سید حسن نصرالله بوده، میشه گفت نفر سوم حزب الله بوده بعد از نصرالله و یه جوری ارنجمنت این گروه تروریستی رو داشته. وقتی که شما یک سیستم اطلاعاتی میخواد یه نفر رو حذف بکنه، تمام بالا پایینش رو میسنجه که آیا حذف این نفر الان مقرون به صرفه هست یا تبعاتش رو میتونم بپذیرم یا نمیتونم. اصلا بودن نبودن این نفر برای راهبردی که من در پیش دارم باید باشه یا نباشه. یه وقت میبینی موندن یه نفر همینجور که شما گفتی یه آدمیه که اصلا تروریسته، آدم خیلی بیخودیه، آدم عوضیه، نمیدونم مضر، باعث جنگ ها میشه، باعث ترور ها میشه، ولی موندنش لازمه. این آدم رو حذف نمیکنه اون سیستم اطلاعاتی تا اینکه زمانش برسه. وقتی هم که شروع میکنه دونه دورشتا رو از یک سیستمی که تقابل داره باهاشون حذف میکنه، میخواد اشرافیت خودش و قدرت خودش رو به رخ بکشه. حالا شما میبینید این آقای فؤاد شکری رو بغل سید حسن نصرالله زدن، به نظر من یه پیامی به این آقا دادن که اگه نفر بعدی خودتی. اتفاقا من یه توییتی هم زده بودم، گفته بودم میگن نصرالله فرار کرده رفته ایران، حالا از ایران که مثلا رفته تو امنیت باشه از اونجا کجا میخواد بره. اینا میشه گفت مهمترین مسائلی است که الان ما باهاش روبرو هستیم. میدونی چی میگم افشین جان؟ باید نمیدونم منظورمو درست رسوندم یا نه، زمان داره هر نفر، اون زمانش برسه حذفش کنه. و در ضمن اینا باید حذف فیزیکی بشن این آدم‌ها، چون اینا میدونن یه چیزایی رو باید حذفشن، باید بین برن که مدرک جرم باقی نمونه که این از کجا پول میگرفته، کی اصلا اینو مأمور کرده برای این کار. اینا باید پاک بشه. بله دقیقاً دیگه. وقتی اون طرف بمیره پاک میشه. اگه یادت باشه قاضی منصوری که اومده بود خارج از کشور، میگفتن نمیدونم جعبه سیاه و اسرار نظام و فلان ایناست، بردن سرشو کردن زیر آب، یه جوری که تو رومانی کشتنش، اصلا معلوم نشد جنازه‌اش چی شد چی نشد. یا مثلا شاهرودی که اومده بود دیدن خطر گرفتن داره، سریع برگردوندنش تو ایران، به محضی هم که رسید چند وقت بعدش، یکی دو ماه بعدش گفتن مرد. ببین وقتی که اینا تصمیم میگیرن حذف بکنن، نفراتو حذف کنن، خیلی شیک حذف میکنن و حذف کردن اونا زمان داره. همینی که میگی مثلا تاریخ مصرف یه نیروی اینجوری در این سطح تموم شده، خب نمیتونن این نفر رو بذارن کنار. مثلا ما در ارتش هم داشتیم دادبین، یک کسی بود که واقعا حکومت ازش ترسید به خاطر محبوبیتی که بین پرسنل داشت و اون اقداماتی که کرد. حالا برنامه‌ای که داریم راجع به
انحلال ارتش قراره با هم ضبط کنیم اینا رو صحبت میکنیم. دادمین ببین، دادمین یه تکاوری بود، یه بارم فکر کنم گفتیم، دادمین یه تکاوری بود، اصلا زندگیش تو کوه و کمر و تایلی بورد میشد و هواوردی بود، از با ارتفاع میپرید و تو ارتفاعات عملیات انجام میداد و جزء اون گروه های خاص جنگاوران و اینا بود. یه روزی برای کوهنوردی تفریحی رفته بوده، یهو گفتن از کوه پرت شده پایین و خونه نشین شد. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ یعنی دادمین بود که باز زنده موند و دیگه کاری نه دستش بر نمیاد، خونه نشین شد، ولش کرد. نفری که به این درجه برسه که یه حکومتی ازش بترسه، تاریخ مصرفش تمام بشه، حذفش میکنن دیگه و نمیتونن اونو بهش بگن برو خونت بشین، چون ازش ترسیدن، باید حذف بشه. حالا این آقای فؤاد شکری، اینی که مثلا اسرائیل امروز رفته زدته، شما فکر نکن که اطلاعات این فؤاد شکری رو همین امروز به دست آورده فرداش رفته ترورش کرده، یا مثلا جایی که محلی که زندگی میکرده رو زده ترکونده. نه، اینجوری نبوده. این فؤاد شکری رو حداقل 15 سال اسرائیل داره دنبال میکنه، زیر نظر داره، با اون موقعیتی که داشته، حتی میدونسته چی میخوره چی نمیخوره. یعنی صبر کردن الان زدنش، زمانش که زودتر بزنن. آره، که پیامش هم میده به رئیس حزب الله، میده به بقیه، میده همون موقعی که نیاز بوده زده. وگرنه اینایی که مثلا بگن آقا ما الان فهمیدیم، اینا بازیه. حتی محولهای نظامی هم که برای اینا انتقال پیدا میکنه، محال حزب الله ندونه. در جا میاد میگه موشک فلق فلان بیسار، اینجوریه اونجوریه، پول شما. خب آخه موشک فلقه، اون گنبد آهنینت کجا بود که 11 تا رو زد؟ بعد موشک فلق یه برد 350 کیلومتری داره، سیستم پدافندی تو چجوری ندیده این راکت در پیت بیاد مثلا بخوره به زمین فوتبال، اونم زمین فوتبالی که 11 تا کودک توش کشته شد. ببین دولت ها خیلی کثیفن، سیاست خیلی کثیفه. بله. شاید اون 11 تا کودک رو خود اسرائیل می‌خواسته قربانی کنه که دلیل داشته باشه وحشیانه، یعنی خونه دیگه وقتی خون را میفته. آره، موقع جنگ توجیه پیدا میکنه، آدم کشی من نمیتونم بگم این واقعیت محض یا واقعیت محض نیست. میگم سیاست خیلی کثیفه، یه فرموله. بله. آره، با ادعایی که میکنن، ببین با ادعایی که میکنن، مثلا میگن که ما گنبد آهنی داریم، رینگ پدافندی اسرائیل خیلی قویه و میلیاردها دلار هزینهش میشه. همین اواخر یه قراردادی داشته برای مهمات هدایت شونده و پدافند، 815 میلیون دلار ارتش اسرائیل با البیت سیستمز خودشون بسته. وقتی یه همچین قراردادی فقط با یه شرکت میبنده 815 میلیون دلار، شما هزینه‌ای که داره برای این رینگ پدافندی میکنه رو حساب محاسبه کن خودت. چجوری میشه اون وقت یه موشک نمیدونم حالا 5000 دلاری 10000 دلاری به همین راحتی ازش عبور میکنه و هیچ کدوم از این زنگای خطر هم به صدا در نمیاد، آژیرم زده نمیشه. در صورتی که من میدونم در فضای اسرائیل همیشه 4 تا F-16 به اسم آلرت دارن پرواز میکنن. خود قدرتی که رادار F-16 داره به اضافه آواکسایی که دارن پرواز میکنن، به محضی که یه شلیکی از زمین بشه متوجه میشه، حتی نقطهش هم متوجه میشه. خمپاره اندازا رو متوجه میشدن، F-16 ها میزدن کسایی که این خمپاره اندازای دستی داشتن. چجوری میشه اون وقت این پایه موشکی رو اینا نمیتونن شناسایی کنن؟ موشک هم میاد میخوره به زمین فوتبال. منطقی نیست به نظر من. بله. البته میگم نه میتونم 100% بگم اینه، نه میتونم بگم نیست. یه تحلیلیه که برای جنبندی برنامه چیزی که ما باید منتظرش باشیم یه زلزله سیاسی در داخل ایران در جمهوری اسلامیه و اینی که حزب الله لبنان دیگه داره نفسای آخرش رو میکشه. به نظر من حزب الله لبنان نفسای آخرشه، با توجه به اینکه اسرائیل به بغداد و اینا هم حمله کرد، به نیروهای نیابتی عراق حمله کرد، در سوریه هم حمله کرد. احتمال به یقین خامنه‌ای یواش یواش دیگه در ماه‌های آینده به کما میره و این جا اندازی ها اتفاق میفته. نه، واقعیت اینه دیگه، باید پوست اندازی بشه، باید یه حرکتی بکنن، باید برنامه داشت برای اینکه بتونیم کشور اونو مردم اونو نجات بدیم. سپاسگزارم از قربانت، حضورت و تایی داری. بدرود. همچنین.
بدرود.